دیورتیکا مانا میته که ادویه مضرر، ادویه ادرار آور. سعی کنید یک صنف از دواست به نام دیورتیکا. خب دیورتیکا مانا میته ادویه ادرار آور. ادویه ادرار آور به صورت مجموعی 3-4 صنف از دیورتیکا خب مشخص وظیفه‌شان سعی کنین چی است. فرق نمیکنه که در کدام صنف باشه، خب کلش جذب سدیم نمیکنه. صحیح؟ سعی کنین یک گپ کلی که در نظر بگیرین، بس کلی. امی دیورتیکا که است، دیورتیکا که هستن جذب سدیم، جذب سدیم در تیوبولای گرده نمیکنن. وقتی که سدیم جذب نشده داخل تیوبولا، وقتی که سدیم جذب نشده تیوبولا، سبب میشه که فشار آزموتیک در داخل لومن زیاد شود و کت سدیم آبم اتراشه و به این شکل ادرار زیاد شود. یعنی دیورتیکا در هر صنف که باشن مشخص همی کارا میکنن. نمیمانن که سدیم وقتی که یک دفعه فیلتر شد پس در تیوبولا جذب شود. جذب که نشد سدیم که بره که خود آبم کش کده بیرون میبره، به خاطری که در داخل تیوبولای گرده فشار آزموتیک بلند میبره. آب که خود، یعنی ما دیورتیکا را میتیم هدف ما چی است که آب، واتر و سدیم از داخل دوران خون شب بیرون برای. سدیم که در داخل دوران خون نباشه مثل است که نمک که در داخل خون نباشه، صحیح فشار کمی پایان میه. اون آبم که از داخل دوران خون طرف شوه، حجم خون کم میشه، فشار خون چی میشه؟ از بدن که. خوب گوش کنید. نفرونا که هستن ببینین نفرونا هر کدامش به خاطر که طولش زیاد است برای که در داخل یک جای که کوچک جمع شوه پیچ کج پیچ زیاد می باشه، پیچ زیاد میخوره. رگای خونه که میارن گلومرولای هم میسازن به شکل افرنت. امی 100% اگر یک جای 100% جریان خون بیایه، 100 میلی مثلا خون داشته باشین، از بین 100 میلی 20% فیلتر میشه. سعی کنم فیلتر میشه، یعنی 20% مواد که داخل دوران خون است به خاطر که سایزش کوچک است، به خاطر که آب است، از این رگا بیرون میبرایم میفته در داخل این کپسول باومن یا باومن کپسول. اینجا باز از اینجا
در داخل تیوبولا یا پس یا کل یمی اضطراب میشه یا پس جذب میشه. اکثرش پس جذب میشه. 20% موادی که در داخل دوران خون است به خاطر سایز کوچکشان، به خاطر که مایع هستند، فیلتر میشن. در داخل گرده باز گرده تصمیم میگیره که چند فیصدش ضرور است که پس جذب کنیم، او را جذب میکنه. چیش ضرور نیست، اوشه چی میکنه؟ احترام میکنه. خیلی اینجا کپسول باومن است. ای که پیچ خورده نامش گلو میرولای است. امی تیوبولای نفرون که همون قسمت اول تیوبولایش که شروع میشه به نام پروکسیمال کانولوتد تیوبول، یعنی تیوبولای نزدیک پیچ خورده یا تیوبولای، به خاطر از اینکه اینی کپسول باومن است، این تیوبولا نزدیک ازی است، پیچ خورده، به این خاطر کانولوتد پروکسیمال نزدیک، کانولوتد پیچ خورده. تیوبولم تیوب کلان میگن، تیوبول کوچک که باشه تیوبول میگن. خیلی اول پروکسیمال کانولوتد تیوبول داره. باز از پروکسیمال کانولوتد تیوبول که پایان میشین، این به نام لوپ هنلی میگن. سعی کنید این قسمتی که پایان میشه، این descending loop of هنلی میگن، descending part، descending segment of loop of هنلی. این قسمتی که بالا میره، آفرین، ascending، همون تنش thin ascending loop of هنلی. distal convoluted tubule، یعنی تیوبولای دور و پیچ خورده. این قسمت هم به نام collecting tubule. تیوبولای جمع کننده. یک کتاب تون خونه خود نگش، یک هم کتاب هم جایش بکش. بسم الله، این جایش بکش. سعی کنین گوش کنین. 1,000,000 در یک گرده نمیده، یک نفرون هست، 1,000,000 هم در گرده دیگه. هر قسمت وظایف خود انجام میده مشخص. مثلا در پروکسیمال کانولوتد تیوبولا گلوکوزایی که فیلتر شده، امینو اسیدایی که فیلتر شده، بای کربوناتی که فیلتر شده، نه یا را سعی کنین یا که از 100% جذب میشه، 100% جذب میشه. کنم چند خود دو نفره که مشکل همیشه می داشته باشه، نه از هات هم وقت میایم، یعنی هیچ به هیچ وجه هر قدر که ازی با چی کنین زاری بکنین گناه ما نیست. زمین و زمان باز در وقتش قسم میخوره. 100% جذب دوباره میشه. ها سکن 100%ش میگم. خب یعنی گلوکوز، امینو اسید، بایکاربونات کلش در پروکسیمال کانولوتد تیوبول کلش جذب میشه، دیگه نمیمونه چیزی که در ادرار شود. یعنی در ادرار یک نفر باید گلوکوز چون 100% پس جذب میشه. گپ شما مثل سودیم هم پس جذب میشه، غیر سودیم دیگه گپ هم هست، اما در پروکسیمال کانولوتد تیوبولا 65%
سدیم جذب میشه. گپ میگرفتین؟ خیلی باقی مونده سدیم میمونه. 65% جذب شد، یک مقدار از سدیم میمونه. یک مقدارش سدیم میمونه. گوش کنیم. وقتی که سدیم اون 65% سدیمی که در داخل اینی ادرار یا در داخل این فیلتر آمده بود جذب شونه، سدیم که در ادرار کم شود میگن چیش کم شد؟ آزمولاریتیش کم شد. این قسمت descending segment of loop of هنلی که است، با وجودی که هیچ دوا نداریم که در اینجا تاثیر بکنه، اما امیام با میکانیزم آزموسیس سعی کنین این سودیم که اینجا آمد میبینه که در اینترستیشیوم سودیم زیاد است یا در داخل تیوبول سودیم زیاد است. اگر در داخل اینترستیشیوم غلظت زیاد است، آب کش میکنه طرف خود، یعنی امی واتر هم اینجا جذبش سودیم که جذب شد که خود واتر هم جذب میشه. حالا وقتی 65% سودیم از داخل آب در پراکسیمال کانولوتید تیوبول جذب شد، خیلی غلظت یا آزمولاریتی ادرار کم شد. یعنی اینی دو ساحه را که باز در نظر بگیریم، اینترستیشیوم کته descending پارت هیلی در اینجا غلظت سودیم باز زیادتر در بیرون می باشه، به می خاطر واتر اینجا باز جذب میکنه. گپ ما بگیریم آب پس جذب بشه. اینجا سودیم را جذب نمیکنه، اما فقط به خاطر که اینجا آزمولاریتی زیاد است در بیرون در اینترستیشیوم سودیم زیاد است، با مکانیزم آزموسیس کش میکنه و اینجا جذب میکنه. خیلی آب اینجا یک مقدارش جذب شد. دیگه اینی ساحه که است، اینی ساحه یک انزایم داره ascending loop of هنلی. یک انزایم است به نام سودیم پتاسیم تو کلوراید کو ترانسپورتر، یعنی ترانسپورتر. یعنی چی میکنه؟ دو دانه سودیمی که در داخل لومن مانده هنوز جذب نشده، 65% صحیح شد جذب شده بود، حالا مانده دو دانه سودیم، ببخشید یک دانه سودیم، یک دانه پتاسیم و دو دانه کلورینه. هر دو اینا را کلش جذب میکنن. جذب دوباره بگوییم که خود جذب میکنه. سعی کنید این حجراتی که همی کار انجام میده، جذب انجام میده، سودیم پتاسیم تو کلوراید کو ترانسپورتر است. یک چینل است. این چینل وظیفه‌ش است که یک سودیم یک پتاسیم دو دانه کلوراید جذب کنه، از داخل تیوبولا پس بگیره که در ادرار ضایع نشه. این حال دینامی جریانی که این سودیم و پتاسیم و کلوراید جذب میکنه، در اینجا فشار آزموتیک چی میشه؟ بلند میره. وقتی فشار آزموتیک بلند رفت، باز از این مسافه بین حجرات، از مسافه بین حجرات سعی کنین با غلظت اصلا سودیم اینی چینل کس انرژی کار داره، سودیم پتاسیم تو کلوراید کو ترانسپورتر انرژی کار داره. هر وقتی که یا با انرژی سودیم بردن، باز دینامی جریان کلسیم و مگنیسیم هم از جایی که غلظتشون کم است میرن به جایی که غلظتشون زیاد است، به شکل سیمپل دیفیوژن. ایره میگن پاراسلولر شفت. از بین حجرات با مصرف کدام چینل نمیرن. صحیح؟ پاراسلولر شفت. از پالوی حجرات میرن، میبینن که اینجا غلظت کل چیز زیاد شده، بیا ما بریم. یا ساده در اینجا غلظت کلسیم کم است، مگنیسیم کم است. اگه این چینل نایشه و علاوه به ای که سودیم و پتاسیم و کلوراید نمیمونه جذب شوه، مگنیسیم و کلسیم هم نمیمونه جذب شوه. عوارض جانبی دیوریتیکا خوی نمیگه پاس.
خب دیگه سعی کنین دیگه چیه پس در داخل تیوبولای ما شما اینجا دیستال کانولوتید تیوبولا که است. خب اینجا سودیم کلوراید ترانسپورتر داره، سودیم کلوراید ترانسپورتر داره، سودیم هم میگیره کلوراید بیرون میندازه اینجا داره و در این طرف خود یک چینل دیگه داره به نام سودیم کلسیم اکسچنجر. سودیم کلسیم اکسچنجر، سودیم کلسیم اکسچنجر. سعی کنین در دیستال کانولوتید تیوبولاک است. اینمی دو جایی را که تابال آل برتان گفته رایستیم خود اینجا جایی است که آب پس جذب نمیشه. خب اگر سوال برتان بیایه خب آب اول در پروکسیمال کانولوتید تیوبول یک مقدارش جذب میشه، یک مقدار دیگهش در descending segment of loop of هنلی. از این به بعد که ascending segment میشه و دیستال کانولوتید تیوبول میشه یا impermeable to water هستن. آب غرض ندارن، فقط سودیم پتاسیم دو تا کلوراید خود کار دارن، فقط سودیم و کلوراید خود سودیم کار دارن. سعی کنین دو سگمنتی که impermeable to water است. اینی از فیصدی گپ نزن، میزنمت. impermeable ایون تو واتر در مقابل آب اینمی دو سگمنت، اینمی دو قسمت است. نفرون آب پس جذب نمیکنه. impermeable to water یعنی غیر قابل نفوذ در مقابل آب یا معین شکل. سعی کنین ایارا چرا براتون گفته رایستیم اینال دوا را میخوانیم. دوایی که اینجا تاثیر میکنه، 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 دوایی که اینجا تاثیر میکنه. دیوریتیکا خب نفوذ در مقابل آب صحیح؟ در مقابل آب اینمی بدبخت ascending loop descending loop. از که واضح خوش رخ میشه. سودیم کلوراید ترانسپورتر، سودیم همیشه باید جذب شوه نه؟ سودیم جذب میکنه کلوراید هم اندازه. سودیم خیلی داخل حجرات میگیره که در خون بره کلوراید. باز دوجه جان کلسیم دو طرف است. کنین کلسیم اینجا است. خب یک هورمون است بنا اینجا یک چینل دیگه است به نام سودیم کلسیم اکسچنجر. یک تا سودیم در مقابل یک سودیم کلسیم داخل دوران خون میندازه. یک چیز که دیگه هم اینجا است اینجا پسینفیتال یک هورمون است به نام PTH پاراتایروید. 4 دانه پاراتایروید هورمون داریم. اینی هر وقتی که PTH تولید شوه PTH برای خود اینجا چی داره؟ ریسپتر داره، کلسیم ریسپتر است. یعنی هر وقت PTH بیاید دیستال کانولوتید تیوبول کار کنه فقط یک مولکول کلسیم داخل میبره. باز کلسیمی که داخل رفته که سودیم اکسچنج بشه داخل دوران خود. این را براتون تشریح میکنم. خب خوب شد یاد ما را آوردید جان. گوش کنین سعی کنین نمیمانین خلاص شو سر مرور بکنین پس گنگ سگول میکنین آدم شما. خب خلاص شو که مرور کنیم پس چی را مرور کنیم؟ سعی کنین دیستال کانولوتید تیوبولاک است. ما گفتیم وقتی که مواد در نفرونا فیلتر میشه از خون در بین نفرونا میفته 80% خون میره پس در دوران 20% فیلتر میشه. در 20% هر چیز است، سودیم، پتاسیم، بایکاربونات، کلوراید، گلوکوز همش هست. ولی پروکسیمال کانولوتید تیوبول 100%
گلوکوز امینو اسید با کربونیت خود جذب میکنه. صحیح؟ سدیم کلش جذب نمیتونه، 65%. آب کلش جذب نمیتونه. سدیم 65%ش جذب میکنه، سدیم آب میمونه، میره که اترا شوه. کلوراید مثلا میمونه، مگنیشیم، کلسیم یا میمونه. اینی آبی که آمده در descending segment of loop of Imli به شکل آزموسیس جذب میشه. باقی مانده که ماند اینجا یک چینل دیگه است، سدیم پتاسیم تو کلوراید کوترانسپورتر. این سدیم باقی مانده را، پتاسیم باقی مانده را، کلوراید باقی مانده را جذب میکنه. کتش کلسیم و مگنیسیم هم جذب میشه. چیزی که بازم سدیم پتاسیم کلسیم میمونه. اینجا سدیم کلوراید ترانسپورتر داریم. سدیم کلوراید ترانسپورتر که سدیم جذب میکنه، کلوراید اطراح میکنه. یک چینل دیگه است به نام کلسیم چنل. این کلسیم چنل زیر تاثیر هورمون پاراتایروید است. اگر پاراتایروید تنبیش کنه کلسیم جذب میکنه، اگر نکنه نمیکنه. صحیح؟ اینجا سدیم هم جذب میکنه، کلسیم و سدیم که داخل حجره موند، باز کلسیم خود داخل دوران خون میندازه، به جاش یک سدیم هم میگیره. این سدیم کلسیم اکسچنج میشه. وظیفه گرده است سدیم پس جذب کنه، خیلی کلورایدش اطراح میکنه. صحیح؟ اکسچنجر در مقابل هر مولکول اکسچنج این حجره خود دو طرف داره، حجرات نه جذب میکنن باز در خون میندازن، جذب میکنن در خون میندازن. این حال وقتی که کلسیم داخل این حجرات جذب شد، سوی کلسیم داخل حجره زیاد میشه، باید این داخل خون بندازه. ایش هم انرژی کار داره. از خون یک سدیم هم میگیره به جاش کلسیم میندازه، سدیم میگیره به جاش کلسیم میندازه. این سدیم کلسیم اکسچنجر میگه. PTH سبب جذب کلسیم میشه. سعی کنین collecting tubuloc است. تیوبولای جمع کننده آب. اینجا باز دو رقم حجره دارن. خب یک تعدادش به نام پرینسیپل سلز میگن. دمی کلکتینگ تیوبولاک است. دو نوع حجره است، یکشان به نام اینترکالیتد سلز میگن. یا چی کار میکنن؟ وظیفه پرینسیپل سلز چی است؟ ای برای خود ریسپتر داره، در مقابل الدوسترون جواب میده. ریسپتر هر وقت الدوسترون بیایه، الدوسترون از کجا تولید میشه؟ ادرینال گلند. هر وقت الدوسترون بیایه داخزه خود در داخل حجره اینجا وصل شوه، این سبب میشه که سدیم جذب شود